آیا میتونه ملتی وجود داشته باشه بدون اینکه کشوری برای خودشون داشته باشن؟ ملت بی کشور میشه؟ این سوالی که بر بعضی یه سوال خشک علمی دانشگاهی مثلا، برای بعضیا ولی مهمترین مسئله هویتیشونه. برای ما موضوع یک کنجکاوی خیلی مهمه، از جمله به خاطر اینکه دیدیم مثلا خیلی وقتها از آدمای نزدیک به ما کردهایی خودشون رو جز ملت کرد تعریف میکنن. از اون طرف بعضی خیلی عصبانی میشن وقتی اصلا این کلمه ملت کرد رو میشنون، میگن که این قدم اول برای تجزیه ایرانه. اگه بگی ملت کرد، ملت ببینی یعنی دیگه باید این ملت کشوری هم پس داشته باشه، پس این یک تهدیدیه برای یک پارچگی سرزمینی کشورهایی مثل ایران و عراق و ترکیه و سوریه‌ای که کردها از جمله دارن اونجاها زندگی میکنن. اگه قبول کنیم کردها ملتن، پس فردا باید بپذیریم که باید پس این کشوری هم داشته باشه. یه کردایی هم البته هستن که اینطوری فکر نمیکنن، میگن نه ما ملت کرد هستیم و بخشی از ملت بزرگ ایران هستیم. داستان یعنی یه مقدار پیچیدگی داره. باز دوباره یه چیز دیگه اینطوری، ما داستان یهودی هایی رو داشتیم که در قرن 19 و قرن 20 عمدتاً از اروپا رفتن در فلسطین ساکن شدن و گفتن که ما ملت یهود بودیم، ما ملت بیکشور یهودی بودیم که حالا آمدیم اینجا کشوردار شدیم یا برگشتیم به سرزمینی که خدا قولشو مثلا به ما داده بود. بالاخره یه روایتیه برای مشروع کردن ایجاد کشور تازه استفاده میکنن. باز این روایت برای بعضیا قابل قبوله، برای بعضیا قابل قبول نیست. اینجا موضوع هویتیه، موضوع خیلی جدیه. جدی بودنش اوکیه، ولی ما موضوعی که انقدر هویتی و انقدر رگ گردنیه و آدما دربارش عصبانی میشن اگر یه چیزی مخالف نظر خودشون بشنون رو نمیخوایم دربارش ویدیو درست بکنیم. تجربه نشون داده که تحمل اشتباه هم توی این موضوع خیلی کمتر میشه و واقعا بیشتر از این که مثلا بتونی کنجکاوی درست کنی، اینا خشم و نفرت درست میشه. ما اون کار رو نمیخوایم بکنیم، ولی فکر کردیم که درباره یک گروهی از مردم حرف بزنیم که یه چیزایی تو داستانشون شبیه اینه. یعنی ملتی هستن بی کشور ولی تو ایران و عراق و ترکیه و سوریه و اصلا این طرف دنیا نیستن، این طرف ته غربی اروپا هن، ولی یه چیزایی تو قصهشون هست که به این داستان‌ها شبیه. یه چیزایی هست مخصوصاً به داستان کردها یک شباهت‌هایی داره. آدمایی که میگن تنها ملت بیکشور اروپای امروز هستن، مردمان باسک. یه خورده می‌خوایم بریم تاریخشون رو ببینیم، یه خورده می‌خوایم وضعیت خاصشون رو در اون تاریخ و جغرافیا و فرهنگ ببینیم و بعد ببینیم که امروز اوضاعشون چه شکلیه، کجان، شهرهای مهمشون کجاست، مردم برای چی میرن اونجا، دیدنیاش چیه، چون خیلی میرن، یکی از جاهای توریستی اسپانیاست. چیشو میرن میبینن، صنعتی، تاریخی، تفاوتش با بقیه اسپانیا چیه. میخوایم بریم درباره باسک ها و ملت باسک صحبت کنیم، البته ملتی که هم توی اسپانیا هستن هم در فرانسه امروز. پرده اول رو از زبانشون شروع کنیم، از زبان و هویت. با هر باسکی شما صحبت بکنی خیلی زود حرف میرسه به زبان. خیلی مفتخرن به این زبانشون، یه زبان قدیمی و متمایز. قدیمی یعنی چی؟ ما مثلا میگیم فارسی زبان قدیمیه، میگیم نگاه کن الان ما مثلا میتونیم شعر فردوسی 1000 سال پیش رو هم بخونیم، ولی 5000 سال پیش چی؟ ما اصلا زبانی که میفهمیم و میخونیم اینا چه شباهتی به زبان 5000 سال پیش مردمی داره که در ایران زندگی میکردن؟ تقریبا هیچ. 5000 سال پیش مردم در ایران به زبونایی حرف میزدن که الان دیگه کسی نمیفهمه دیگه. باسکیا ولی زبانی دارن که از 5000 سال پیش زنده است. یعنی یه بچه باسکی صبح که خواب بیدار میشه اولین کلماتی که میشنوه همونایی هستن که اجدادش هزاران سال پیش توی همین کوه‌ها گفتن و شنیدن، چه اون بچه امروز توی مرزهای کشور اسپانیا باشه چه تو فرانسه باشه، چون باسکا هر دو طرف هستن. منطقه شون اینجاست روی نقشه، بین کوههای پیرنی و خلیج بیسکای، بی آف بیسکای، مرز اسپانیا و فرانسه هم وسطشون. بعضیشون تو اسپانیا، بعضیشون تو فرانسه، همشون ولی باسکن.
با یک چنین جغرافیایی، کوه‌ها، صخره‌های بلند، جنگل‌های انبوه، دره‌های سرسبز، این وسط یه سرزمینی برای اینا درست شده که هم پناهگاه براشون، هم قلعه طبیعیشونه. در طول قرنها رودخونه ها اومدن این زمین های حاصلخیز اینا رو سیراب کردن، زندگی مردم رو چرخوندن و اینا موندن. یعنی امپراتوری ها آمدن و رفتن و باسکی ها موندن. چطوری موندنشون حالا بهش میرسیم. ولی گفتیم یه راز بزرگش این زبانشونه. یک چیزی که تونسته هویت این ملت رو در برابر امپراتوری ها حفظ کنه اینه. زبانی که با اطرافش فرق داره. فرانسه و اسپانیا زبانشون به هم نزدیکه، زبانهای مختلفی هستن، هر دو از خانواده لاتینن، اشتراکات قابل توجه دارن. بقیه زبانهای هند و اروپایی هم یه چیزایی توشون یا شبیه یا مشترکه، ولی زبان اینا هیچ شباهتی به زبانهای هند و اروپایی نداره. اصلا یه زبان منزویه، فامیل شناخته شده توی زبانها نداره. یه زبانی از اصلا دوران پیش از ورود هند و اروپایی ها به اوراسیا، انگار مثلا میگم یه جزیره زبانی وسط یه اقیانوسی، نه کلماتش شباهت دارن نه دستورش، اصلا یه چیز متفاوتیه. و این خیلی چیز عجیبیه، چون ما عادت داریم که فرهنگ ها رو مثلا رودخونه هایی ببینیم که با هم قاطی میشن، به هم قرض میدن، این از اون میگیره این به اون میده. فرهنگ باسک ولی جداست، انگار یه چشمه‌ای واسه خودش داشته، هیچ وقت با رودخونه های دیگه قاطی نشده. واسه همین هم زبانشون فقط زبان نیست، یه سپر فرهنگی انگار. همه فرهنگ‌های مختلفی که اومدن، فرهنگ‌های بزرگ، فرهنگ‌های مسلط تاریخی آمدن اینجا، اینا ازشون تأثیر نگرفتن، از رومی‌ها نگرفتن، از مسلمان‌ها نگرفتن، از اسپانیا و فرانسوی‌ها نگرفتن و این زبان رو نگه داشتن. بعضی وقتا راحت‌تر، بعضی وقتا سخت‌تر، تا اینکه مثلا توی نیم قرن گذشته دیگه اصلا آموزش زبان باسکی دوباره آزاد شده، بیشتر روش کار کردن، اصلا یه نسخه استانداردی هم ازش درست کردن که گویش‌های مختلفش راحت‌تر بتونن حرف همدیگه رو بفهمن. امروز 6000 تا زبان دنیا مثلا یکی یکی دارن، خیلیشون از بین میرن. زبان اینا داره قوی‌تر میشه با 750,000 گویشگر. زبان رسمی باسک اسپانیاست و با مدرسه و با رسانه و با موسیقی و کار فرهنگی و فلان اینا تلاش میکنن که حفظش کنن. یعنی بیشتر بچه‌های باسک تو مدرسه‌های درس میخونن که همه درساش به زبان باسکیه. زبان جدایی که یاد میگیرن اسپانیاییه. توی کشور اسپانیا هم هستن. زبون هم خیلی واضحه دیگه، براشون فقط وسیله حرف زدن نیست، شناسنامه فرهنگی تاریخیشونه. همون چیزیه که بدون کشوری داشتن اینها رو به صورت به عنوان یک ملتی نگه داشت. پس پرده اول اهمیت زبانشون بود. پرده دوم بریم ببینیم که اینا در بین این طوفان‌ها از دل تاریخ چطوری آمدن بیرون. چون ما هر وقت عادت کردیم داستان فرانسه رو میگیم، داستان اتریش رو میگیم، مجارستان رو میگیم، ایتالیا رو میگیم، انگلیس رو میگیم، همه فرهنگ‌ها، تمدن‌های اروپایی یا تمدن اشتباهه، فرهنگ‌ها، کشورهای، ملت‌های اروپایی رو وقتی می‌خوایم داستانشون رو بگیم معمولاً از مواجههشون با رومی‌ها شروع میشه. باسک هم همینطوره. نقشه گسترش امپراتوری رومو که ببینیم یه لکه‌ایه که هی داره بزرگ میشه، هر دشت و تپه‌ای رو در اروپا میبلعه و بعد میگیره یه چیزی تحویل میده معمولاً شبیه بقیه مناطقی که دست خودش بوده. یعنی رومی‌ها که میرن یه جایی، اونجا بعد از یه مدتی رومی میشه. ارتش منظم و جاده‌های سنگفرش و شهرایی که مثلا انگار مثل مهر امپراتوری رومه که میخوره رو خاک این قلمرو تازه، فرهنگش هم لاتین میشه، همه جا رومی میشه کم کم. ولی به این گوشه اسپانیا که رسیدن، انگار این کوههای پیرنه مثل دیوار طبیعی وایسادن و پشتشون باسکیا رومی نشدن، لاتین نشدن، زندگیشون رو ادامه دادن. چند بار سعی کردن رومیا که وارد این سرزمین بشن، بعضی وقتا موفق شدن، تا ساحل خلیج بیسکای هم رسیدن، ولی اینجا دست رومیا بهش نرسید. هم زمینشون از دست اونا در امان موند، هم زبانشون، هم ژنتیکشون. ژنتیک مردم تقریبا مثل هزاران سال پیش موند. می که جاهای مختلف رفت داستان ملت‌هایی رو تموم کرد، نقطه گذاشت آخرش در جاهای مختلف اروپا. زبانشون در لاتین حل شد، رد محوی فقط ازشون موند. برای باسکی‌ها این کارو نکرد یا نتونست بکنه. برای باسکی‌ها روم یک ورقی بود از داستان تاریخ طولانیشون.
حتی بعد از اینکه روم رفتم مثلا ویزگوت ها آمدن، اونا هم باز به همین سطح خوردن. یعنی جغرافیای باسک جلوی اونا رو هم گرفت. اصلا اگه نگاه کنیم ملت باسکو چی درست کرده، میگن مثلا بعضی از ملت ها رو ارتششون درست کرده، بعضی از ملت ها رو یک شاهیشون، یه امپراتوریشون اومده درست کرده. ملت باسکو انگار این کوها درست کرده، این جغرافیا درست کرده. همین کوههای پیرنه زبونشون رو نگه داشت، ملتشون رو از دسترس امپراتوریا نگه داشت و اینا رو در مرز قدرت ها و قبیله های بزرگ حفظشون کرد. داستان اسپانیا رو داریم میگیم، پس یه جایی هم میرسیم به داستان مسلمونا. در سده های میانه مسلمونا وارد میشن، از شمال آفریقا وارد شبه جزیره ایبری میشن، قرنها بر اسپانیا حکومت میکنن. از 732 دیگه سپاه اموی از غرب پیرنه عبور کردن، مسلمونا وسط قلمرو فرانکا هستن. وقتی میگیم از پیرنه رد شدن یعنی قلمرو باسکا هم افتاد دستشون؟ نه، نیفتاد دستشون. یعنی اونا هم نتونستن بگیرن. فکر کن سپاه اموی از این سر دنیا کوبیده اومده، شمال آفریقا رو گرفته، اسپانیا رو گرفته، تا بالا اومده، اینا رو نتونست بگیره. زد و خورد با فرانکا داشتن، جنگ و درگیری داشتن. باسکیا موندن این وسط بین اینها، وسط این دو قدرت بزرگ، مثل یه بازیگر مستقل وایسادن که نه با اینا بودن نه با اونا بودن. هر وقتی به نفعشون بود همکاری میکردن، هر وقت لازم بود میجنگیدن و بیشتر وقتا دنبال این بودن فقط که کسی به استقلال اینها دست درازی نکنه. جغرافیا هم به کمکشون اومد و تونستن هجینگ کنن، تونستن اونجا اون وسط بایستن بین قدرت ها. چرا؟ به خاطر جغرافیاشون. این هدیه‌ای بود که از جغرافیاشون داشتن و البته اینا هم با حواس جمع ازش استفاده کردن. با فرانکا بیشتر دشمن بودن. فرانکا که میگیم یعنی همون شارلمان، یعنی همون پدر اروپا که یه دفعه قصهشو مفصل تعریف کردیم، از دوستای خوب بی پلاسه که بارها و بارها قصهش به شکل‌های مختلف اومده دیگه. این یه بار از اسپانیا که داشت سپاهش برمیگشت، باسکا از دل کوها ریختن سرشو، نتونست تو اون زمین سخت جوابی به اینا بده و شکست بدی خورد و اصلا بعد از اون دیگه شارلمان سراغ کوههای پیرنه و اینا نرفت. با اینا دیگه واقعا اصلا سمت اینا نیامد. با مسلمونا رابطهشون باسکای خورده پیچیده تر بود. گاهی می جنگیدن، گاهی همکاری میکردن. یک تعدادی از خانواده های با نفوذ باسک بودن که اینا اصلا مسلمون شدن، وصلت کردن با همسایه های جنوبی و از دل این پیوندا بعدن پادشاهی هسته‌ای که بعدن شد پادشاهی ناوار در مال. بذار اینطوری بگیم که خیلی غلط نشه. ولی اصل داستان اینا نیست. اصل داستان اینه که بین این دوتا قدرت بزرگ همسایه اینا فهمیدن که میتونن به کمک جغرافیا، با جنگ و شمشیر، با هوش و درایت، با گاهی مقاومت، گاهی انعطاف نشون دادن، گاهی با دشمن متحد شدن، بمونن و خودشون رو حفظ کنن. و این حفظ کردن رو انقدر تونستن ادامه بدن که یه زمانی پادشاهی درست کردن برای خودشون. پادشاهی ناوارا درست شد، در واقع یک سیستم چند فرهنگی چند زبانه‌ای بود. جنوبش مسلمون بودن، توش یهودیا بودن، فرانکا و اسپانیایا و اینا توش بودن، ولی هسته اصلیش باسک‌ها بودن. یک قدرت محلی جدی شدن که میتونستن در برابر نیروهای بزرگ اون زمان شارلمان و فرانکا و اینا مقاومت بکنن در سده‌های میانه. پادشاهی بزرگی نبودن، قلمروشون رو نقشه هم ببینین نسبت به پادشاهی‌های دیگه‌ای که اون دوران هستن واقعا عظمت مثلا چیزی ندارن، ولی سعی کردن نگه دارن همینو با سیاست‌های ازدواجی و اینا یه کاری بکنن که بین فرانسه و اسپانیا و اینا له نشن، یا تو جنگای مثلا 100 ساله انگلیس و فرانسه یه کاری کنن که دو طرف بازی کنن، مثلا از همه امتیاز بگیرن این وسط. ولی خب حالا ضعیف هم شدن دیگه، تو این فشار قدرت‌های بزرگ کم کم وسعت و نفوذشون کم شد. چیزی که ازشون موند همون هسته باسکی بود که گفتم از اول داشتن تا قرن 16 که دیگه اسپانیا اومد ناوارای جنوبی رو گرفت و فرانسه هم شمال رو گرفت و اینا که دیگه اوج قدرت گرفتن باسکا بود. پادشاهی ناوارا از بین رفت. پادشاهی از بین رفت ولی ملتی که این پادشاهی رو ساخته بود موند. ملت باسک موند، استوار و محکم و با همون زبان و با همون فرهنگ و با همون سنت ها موند سر جاش. تا اینجایی که آمدیم هنوز ملت اسپانیا نداریم. میخوایم الان بریم در پرده سوم ببینیم که
وقتی که ملت اسپانیا، کشور اسپانیا آمد درست بشه، اون موقع این باسکیا چه به سرشون آمد. اوائل قرن 16 اسپانیای متحد درست میشه، تقریبا میشه همزمان با شروع صفویه. زیر پرچم فردیناند دوم، اسپانیایی که داره سعی میکنه وارد مسیر یک هویت یک پارچه‌ای داشتن بشه. هویت یک پارچه‌شو دور چی درست میکنه؟ دور پادشاه و مذهب. به خاطر اینکه توی سرزمینی که تاریخش متفاوته، جاهای مختلف، فرهنگشون، زبانشون متفاوته، از اونا چسبی در نمیاد. چسبی که میخواد رو میذاره چی؟ روی شاه و مذهب. حالا ما اینجا داستانمون چون باسکه به اینا داریم توجه میکنیم، ولی خیلی های دیگه هستن که هویت‌های جدا جدا دارن، داستانشون متفاوته از هم و وقتی بخوایم داستان اسپانیا رو ببینیم باید حواسمون به این تنوعی که اونجا وجود داشته باشه و بعد اینکه چطوری با فرهنگ کاتولیک از یه همچین تکثری یک کشوری درست میکنن زیر پرچم یک پادشاه. One king, one faith, many nations. ملت‌های متعدد رو میارن زیر پرچم یک پادشاه و یک دین و سعی میکنن اینطوری یک کشوری تعریف بکنن. از یه جایی هم این پروژه میفته دست خاندان هابسبورگ، شاخه اسپانیایی هابسبورگ ها، و دیگه از اونجا بعد در هر دوره‌ای بسته به اینکه زور پادشاه و شمشیرش تا کجا بره و سیاستش برای یک پارچگی چی باشه، این خودمختاری و استقلال گروه‌های قومی و نژادی مختلف هی کم و زیاد میشه. باسکا دورشون چی میشه؟ باسکا اول که اسپانیای متحد درست میشه دوره طلایی دارن. دوره طلایی که جالبه دیگه، در وقتی که داره میگیم اسپانیای متحد داره درست میشه، اینا هم دیگه پادشاهی خودشونو ندارن. پس چطوری دوره طلایی دارن؟ دورشون از راه، یعنی قدرتشون از سیاست و مرزکشی و اینا در نمیاد، از تجارت در میاد و از مهارتی که در دریانوردی دارن. داریم درباره وقتی صحبت میکنیم که آغاز عصر اکتشاف هم هست. اسپانیا داره میشه یک امپراتوری جهانی و با کشتی‌ها دارن میرن به سرتاسر دنیا، سرزمین‌های جدید بگیرن، طلا بیارن، نقره بیارن. موتور این امپراتوری میگن دست باسکی هاست. شهر بیلبائو که در ادامه این ویدیو بیشتر ازش میگیم، شهریه که اون موقع شهر مهمی میشه. شهر کوچیکه ولی جاش یه طوریه که دسترسی داره به اقیانوس اطلس، توش سنت دریانوردی و کشتی سازی و اینا هست. میشه تو این دوره شهر بندری مهمی. شهری هم هست که از اول از 1300 و اینا یه حال خودمختاری داشته و الان هم دست مثلا بازرگانان محلیه، هرچند زیر چتر حمایت شاه اسپانیا هست، ولی واقعا شهر رو تا حد زیادی دارن خودشون اداره میکنن. در دوره اکتشاف خیلی این برای باسکیا خوب میشه، مهارتایی که دارن، سنت دریانوردی که دارن و این استقلالی که دارن. اون کشتی که کریستوف کلمب باهاش رفت آمریکا رو باسکیا ساخته بودن. ناخدای کشتی رو بعضیا میگن باسکی بود، مالک کشتی رو بعضیا میگن باسکی بود، نقشه کش کشتی رو بعضیا میگن نقشه بردار یا اونی که نقشه رو در آورده بود میگن باسکی بود، ناوبرش رو بعضیا میگن مال باسک بود. فارغ از اینکه چقدر اینا دقیقه چقدر نیست، توی این سفرهای اکتشافی واضحه که باسکی ها حضور خیلی مؤثری داشتن. ماهی کاد رو اینا بلد بودن نمکسود کنن، از وایکینگ ها یاد گرفته بودن که اینطوری میتونی غذا داشته باشی برای مسافرت طولانی، میتونی کم حجمش کنی نگه داری بزنی به دریا برای روزهای زیاد غذا داشته باشی. به کمک این مهارت ها و سنت و این چیزایی که داشتن، اینا تونستن خودشونو برسونن به اونور دنیا، برسونن به دنیای جدید، یه طوری که میشه گفت، فکر میکنم میشه گفت که بدون باسک ها امپراتوری دریای اسپانیا درست نمیشد. چه در سفرهای اکتشافی اولش چه بعدن در تجارتش، بیش از 80% ترافیک دریایی اسپانیا میگن دست باسکیا بود. یعنی هر جا اسپانیا در دنیای جدید پرچمی زد، احتمالاً یه باسکی بالا سر اون پرچم وایساده بود. مکزیک، شیلی، آرژانتین، همه جا. و حالا نکته جالبش این که بعدن هم که جنبش‌های استقلال خواهانه در آمریکای جنوبی پا گرفت،
باز رهبرانشون رگ و ریشه باسکی داشتن، مثل سیمون بولیوار. یعنی چه در عصر طلایی اسپانیا و عصر اکتشاف، چه بعدن باسکی ها در نه فقط در خود اون جایی که بودن، بلکه اون جاهایی که اسپانیایی ها رفته بودن هم نقش مهم داشتن. دوره طلایی اسپانیا البته خب میدونیم موقت بود، تمام شد. اسپانیا قدرت دریاییش ضعیف شد، رقبای دیگه اومدن جاشو گرفتن و خب عصر طلایی باسک هم طبعا تموم شد، یعنی اون مرحلهش تموم شد. ولی نکته بسیار جالب این که اون حال خودمختاری که گفتم از اول داشتن رو از دست ندادن، یعنی هویت مستقل و متمایز رو حفظ کردن. فشار مرکزگرایی مادرید زیاد بود، ولی اینا شاید به خاطر قدرت اقتصادی که پیدا کرده بودن، شاید به خاطر نقشی که در عصر طلایی داشتن، به هر دلیلی که بود تونسته بودن امتیازنامه هایی از پادشاه ها بگیرن. استقلال محلی که قبلا داشتن و حق خودمختاری که داشتن همچنان پادشاه اسپانیا به رسمیت بشناسه. یعنی چه خودمختاری؟ یعنی مثلا سربازی مجبور نباشن برن وقتی سربازی دارن میگیرن، مالیاتشون رو مثلا خودشون بتونن جمع کنن، یه چیزایی که یه جاهای دیگه هم در اسپانیا داشتن ولی اینا امتیازشون بیشتر بود. برای اینا انگار جدی تر بود. می آوردن میگن که اینا یه درخت بلوطی داشتن، پادشاه اسپانیا رو می آوردن اینجا، زیر این درخت قسمش میدادن که این امتیازها همچنان برای ما برقرار بمونه. اصلا یه نایب السلطنه داشتین، استان ناوارا، که خودش مستقیما توی اروپا کار دیپلماتیک میکرد، انگار مثلا به عنوان یک کشور مستقلی تقریبا، نه فقط مثلا یک استانی از اسپانیا، یک جایگاه ویژه‌ای همین از همون موقع داشتن، یه مقدار خودشون رو مستقل و متمایز میدیدن و حس میکردن. و البته این داستان فقط برای باسکیایی بود که توی اسپانیا بودن. اونایی که تو فرانسه بودن این فشار یک دست شدن رو نتونستن تحمل کنن، چون تو فرانسه هم بود. فرانسه هم بعد از انقلاب خیلی زود رفت سراغ این که هویت‌های محلی رو که جمع کنن، یک فرانسه، یک پرچم، یک قانون، یک زبان، جمهوری مدرن می‌خوایم بسازیم، همه باید فرانسوی بشن، فرانسه حرف بزنن. و از همونجا شکاف بین باسکی‌های دو طرف مرز شکل گرفت. اسپانیایی‌ها خودمختاریه رو با همه فشارات تونستن نگه دارن. در فرانسه انقلاب همه چیز رو با تیغ قانون برید و یک دست کرد، یه طوری که از همون موقع تا همین الان با این که هر دوتا باسکن، شما وقتی بری متوجه میشی که این طرف یه باسکیه که انگار توی فرانسه است، این طرف ولی باسکه. درسته که به نظر میاد توی اسپانیا هست ولی واقعا خیلی شبیه اسپانیا از خیلی نظرهای دیگه نیست. از ظاهر و باطن شهر و منطقه اینو بهت میگه. توی رمان کنت مونت کریستو، کتاب الکساندر دوما، یه دختره بود، اگه کتابشو خونده باشین یا یادتون باشه، یا سریال خوبی هم پارسال ازش در اومد اونو دیده باشین، دختره میخواد ازدواج کنه با یکی، دختره اسمش یادم رفت چیه، بعد اون یه پسره هست، مثلا پسر عموشه، پسر خالش نمیدونم چیشه، این میگه که تو باسکی، ما باسکا اول و آخر باید مثلا با هم ازدواج کنیم، ما باید تو خودمون ازدواج کنیم، تو نباید بری زن غریبه بشی. از این حرفای اینطوری هم توشون دارن. یعنی کتاب مال قرن 19، یعنی در تخیل رمانتیک قرن 19 فرانسه هم نگاهش به شخصیت باسکی اینطوریه که یه آدمای بسته سنتی درونگرایی هستن. واقعا پسرا میبینی اصلا یه حالی که داره که خود برای ما آشناست، میگه زن غریبه مثلا نباید بشه. اینا فرانسوی هستن ولی خب یه دیگری متفاوتی هم باسکی دارن میبینن خودشون. همین تفاوت هم موند واقعا. امروز هم میگم مثلا شهرهای باسک فرانسه اینا هیچ وقت مرکز سیاسی نشدن، صنعتی نشدن، تفریحی و اشرافی و اینا بودن و هستن. قرن 19 محل مثلا استراحت ویلای تابستانی مثلا ناپولون سوم و همسرش اینا میرفتن اونجا. الان هم یه حال اینطوری داره باسک اسپانیا، ولی درسته جای تفریحی و اینا هست ولی موتور سیاسی اقتصادی هم بود، فقط گردشگری و فرهنگی اونطوری نبود. خیلی صنعتی شد باسک اسپانیا. البته اوضاعش عوض شد در قرن 19 وقتی که ناپلئون اومد و
کرد و خاک کرد و بعد اروپا پر از ایده های جدید و انقلاب های لیبرال و اینا شد، دولت مرکزی اسپانیا هم تحت تاثیر این ایدئولوژی های جدید میخواست همه چی رو متمرکز کنه، قدرت خودش رو بیشتر کنه، به ارتش و دیوان سالاری و کنترل مالیات و همه اینا رو از دست مناطق محلی بکشه بیرون، بگیره دست خودش. و خب باسکیا نمیخواستن اینو بدن، رفتن با مخالفین نظام پادشاهی متحد شدن، یه 40 سالی جنگیدن و اینا و آخرش هم شکست خوردن و اون استقلالی هم که داشتن از دست دادن. یعنی فشاری که دولت اسپانیا آورد موفقیت آمیز بود، آخرش یکی از ستونهای اصلی خودمختاریشون از دست رفت در راستای درست شدن اسپانیای متحد. کی؟ تقریبا همون سالایی که ایتالیای متحد داره درست میشه، تقریبا همون وقتایی که آلمان متحد داره درست میشه، دهه‌های آخر قرن 19 میلادی. همون موقع اسپانیا هم داره اسپانیای متحد جدید میسازه. و ما همیشه وقتی داستان آلمان رو میگفتیم، داستان ایتالیا رو میگفتیم، از زاویه دولت مرکزی داشتیم اینو توضیح میدادیم و میدیدیم. الان چون داریم داستان باسکا رو میگیم، میتونیم ببینیم که این اتحاد در واقع معنیش برای اینا سرکوب بوده دیگه، سرکوب بوده، گرفت از دست دادن خودمختاریشون و سرکوب فرهنگ محلی و بومیشون و اینها بوده. این وسط یه اتفاق دیگه میفته در اسپانیا، اونم این که اسپانیا میفته در مسیر صنعتی شدن. با تأخیر اسپانیا قرن 19 هنوز کشاورزی و بیشتر مردم فقیرن و اینا، ولی شروع میکنه به صنعتی شدن. صنعتی شدنش هم از دو جا شروع میشه، یکی کاتالونیا، یکی هم باسک. کاتالونیا به خاطر صنعت نساجی و پنبه، باسک هم به خاطر سنگ آهن و فولاد و کشتی سازی. باسک و در واقع شهر بیلبائو از وسطای قرن 19 اینا میرن سمت صنعت. سهم باسک و کاتالونیا از شغلای صنعتی زیاد میشه، همینطوری زیاد میشه هم زمان با صنعتی شدن اسپانیا و ثروتمندتر و پیشرفته تر میشن. یعنی بقیه اسپانیایی خود عقب میمونن، حتی بعضی از مناطق به جای اینکه صنعتی بشن صنعتی زدایی میشن، اینا صنعتی میشن. بیلبائو میشه قلب صنعتی اسپانیا قرن 19. بیلبائویی که امروز هم بزرگترین شهر باسک کانتری، مستقل از اسپانیا نیست ولی واقعا یه چیزای متمایزی داره. امروز مثلا تو فوتبالش رو دنبال کنی میدونیم خصوصا تیم اتلتیکو بیلبائو تیم مهمشونه. داستانش نمیدونم میدونی یا نه، اتلتیکو بیلبائو مثلا میگم فقط بازیکن باسکی میگیره، یعنی کسی که میخواد اونجا بازی کنه یا باید اصالتا باسک باشه یا باید توی آکادمیای باسک تربیت شده باشه. که خب عجیبه دیگه، همه باشگاه‌ها میرن ستاره های مثلا میلیون دلاری از همه جای دنیا میخوان برن بگیرن بیارن، ولی اینا براشون انگار مثلا باشگاه هم یه بیانیه هویتی باید بده. هر وقت تیم میبره یک جشن باسکه براشون. تیم خوبی هم هست، هیچ وقت نیفتاده دست پایین، سابقه قهرمانی داره در لالیگا، در جام حذفی، سوپرکاپو برده، ولی تفاوت داره دیگه، مثلا با بقیه تیما قصهش فرق میکنه. فکر کنم معروف ترین بازیکنی هم که تحویل دادن زوبیزارتا باشه، آدم بازیکنی که من بشناسم. البته یه تیم دوچرخه سواری داره، اونم باز دوباره یه همچین داستانی، یه همچین حالی داره. تیمای ورزشیشون هم اون شناسنامه هویتی رو دارن. همه اینا با هم جنس دیگه. میبینین از 700 سال پیش قوانین خودشو داشته باشه، بازار خودشو داشته باشه، آزادی خودشو داشته باشه، خودمختاری داشته باشه. و بیلبائو از وقتی که شهر کوچیکی بود همین حالو داشت، لب دریا و تجارت و بعد تو دوره اکتشاف و بعدن که اصلا تو دوره اکتشاف کشتیرانی و تجارت شروع میشه، رونقش خیلی بیشتر میشه. هم یک پورت تجاریه، یک اسکله تجاریه که حالا اختیارات محلی دارن برای خودشون و میتونن برای خودشون اداره کنن و اینا. هم بعدن که میگم اینجا صنعتی میشه، قلب صنعتی اسپانیا میشه، بیلبائو هویت صنعتی پیدا میکنه. یه داستان جالبی هم داره این صنعتی شدنش. از معدن شروع میشه قصهش. میگن در انگلستان انقلاب صنعتی شده بود، میخواستن راهن درست کنن، ماشینالات درست کنن، فولاد لازم داشتن، مخصوصا فولادی که فسفرش کم باشه. بعد معلوم شد که کوههای بیسکایا یک سنگ آهنی داره که این فسفرش کمه و خب این
حکم طلا داشت واسه انگلیسی. کی این همون وقتیه که باسکا دارن اون امتیازهای محلیشون رو از دست میدن. این امتیازنامه ها که لغو میشه، اون خودمختاری از بین میره، باخت سیاسی براشون به وجود میاد، انگار براشون از یه طرف خوب میشه، یک بازی اقتصادی تازه‌ای شروع میشه. معادن خصوصی میشن، محدودیت صادرات و اینا که قبلا وجود داشت برداشته میشه و سرمایه خارجی هم راحت میتونه بیاد تو. و چون این همزمان با وقتی که اتفاقا انگلیسی‌ها خیلی نیاز دارن به اینکه اینجا بیان این سنگ آهن رو ببرن، تولید سنگ آهن خیلی اینجا زیاد میشه، از چند ده هزار تن میرسه به میلیون ها تن. یعنی شکست تلخشون میشه یک دریچه‌ای برای یک جهش بزرگی اتفاقا، که اینم یه الگویی که ما چند بار دیگه چند جای دیگه هم دیدیم که در هر تهدیدی، در هر موقعیتی که ممکنه خیلی وحشتناک باشه، شکست خیلی بدی باشه، تحقیرآمیز باشه، همه چی، ممکنه فرصت‌هایی هم باشه، حتما فرصت‌هایی هم هست. از پس اون شکست در باسک، بورژوازی باسکی رشد کرد. از پس اون شکست سرمایه خارجی اومد و سرمایه‌دارای خارجی اومدن و بعد از یه مدتی بیلبائو دیگه فقط بندری نبود که سنگ آهن خام صادر کنه، رفتن سراغ فولاد و رفتن سراغ کشتی سازی و غول‌هایی به وجود آمدن که هنوزم هستن، هنوزم اسمشون هست. کشتی سازی مدرن را افتاد. اصلا تا اوایل قرن 20 موتور اصلی صنعت اسپانیا همین بیلبائو بود. بعد باز دوباره این سکه هم خودش دو رو داره دیگه، این اتفاقای خوب میفته و رشد و فلان اینا. از اون طرف خب این صنعت رشد کرده، کارگر مهاجر میاد و مهاجر زیاد که میاد استکاک فرهنگی به وجود میاد. بعد از این استکاک فرهنگی چیزی که انتظار داریم بشه چیه؟ اینی که یه جور ناسیونالیسمی در بیاد از توش. وقتی با دیگری مواجه میشن، مسئله هویت یهو اهمیت بیشتر پیدا میکنه، مخصوصا تو مرزها، مخصوصا تو اون جاهایی که ارتباط و مواجهه با مهاجرا بیشتره، مثل بیلبائو. یه حس این که ما باید تمرکز کنیم که فرهنگمون از دستمون نره، هویتمون از دست نره، روی زبانمون، رو دینمون، رو فرهنگمون. اینا نماد مقاومت ما هستن. کشیشا شروع کردن دعاهاشون و انجیل و شعر و اینا رو باسکی چاپ کنن. اوایل قرن 19 مدارس باسک اینا هم اومدن، نگهداری از این فرهنگ براشون جدی‌تر شد. جشن‌ها و موسیقی محلی و ورزش‌های سنتی خودشون و همه چی به زبان خودمون باشه، اینو زنده نگه داریم. مقاومت فرهنگی و کم کم کنارش مقاومت سیاسی، جنبش ناسیونالیسم که ما اصلا باید مستقل بشیم. در آستانه قرن 20 باسک کانتری که صنعتی ترین بخش اسپانیا بود، اقتصادش هم خوب بود، میگفتش که ما سنتی کنترل محلی داشتیم، اختیار داشتیم، ما استقلال داشتیم و میخوایم که اونو پس بگیریم، میخوایم اونو داشته باشیم. جنگ جهانی اولم اومد و ایدئولوژی ها راه افتادن و اروپا لرزید و در باسک هم درگیری بود بین ملی گرایی و سنت کاتولیک و حرکت‌های کارگری و اینها و اسپانیا هم داشت میرفت توی جنگ داخلی. بریم تو پرده چهارم، اسپانیای دوره فرانکو رو ببینیم و ببینیم که اون موقع برای باسک چه اتفاقی افتاد. دوره فرانکو دوره خیلی طولانیه در اسپانیا و برای مردم باسک تجربه متناقضی هم هست. از یه طرفی اون رشد اقتصادی و پیشرفت صنعتی و ایناشون ادامه داره، از اون طرف سرکوب زبان و هویت و نمادهای ملیشون شدیدتر میشه. یعنی رفاه نسبی دارن ولی احترام ندارن. جنگ داخلی اسپانیا بین جمهوری خواهان بود و ملی گرایان. مثلا خیلی ساده بگیم، جمهوری خواهان پشتشون کارگران و کشاورزا و گروه‌های چپ و اینا بودن. ملی گراها هم که فرانکو دو اونا بود، از رهبران اونا بود، سلطنت طلبا بودن، کلیسا پشتشون بود و آلمان نازی و ایتالیای موسولینی متحدش بود. آخرش هم ملی گراها پیروز شدن دیگه. فرانکو شد رهبر اسپانیا. 3 سال ولی جنگ خونین و صدها هزار کشته و اینا و بعدش دیکتاتوری طولانی فرانکو شروع میشه. توی همون دوره اول دوره فرانکو یک اتفاق تاریخی ولی میفته در باسک. اونم این که 2 تا شهر در
منطقه باسک اسپانیا بمباران میشن و اینا رو نه دشمنان اسپانیا بلکه آلمان و ایتالیایی که متحد اسپانیا هستن انجام میدن. یعنی میخوان یه بمب جدیدی رو یا یه تاکتیک بمباران جدیدی رو مثلا تست کنن، آزمایشی بمبا رو میریزن روی این دوتا شهر. ساعت 7:30 صبح یه روز تعطیلی، مردم مثلا کلیسا هن، عبادت میکنن، چیکار میکنن اینا، تو یکیشون کلی شهروند عادی کشته میشه، تو یکی هم مثلا بازار میزنن که پر از آدم داره خرید و فروش میکنه. خیلی واقعی، خیلی تلخیه. نقاشی پیکاسو هم هست مال همین ماجراست. عملیاتیه که بدون چراغ سبز فرانکو میگن که ممکن نمیشد و به نظر میرسه که متحدین خارجی فرانکو قبل از این که به قدرت برسه دارن شهرهایی رو که مردمش باهاش مخالفن میزنن. خیلی حادثه تلخیه در حافظه باسک. خلاصه ولی جنگ داخلی تمام میشه و فرانکو جزو برنده هاست و میشه رسما دیکتاتور از 1939. سبک حکومتیش هم شبیه دیکتاتورهای دهه 30، حکومت متمرکز، سانسور شدید، سرکوب فرهنگ‌های محلی. البته فرانکو برخلاف متحدان سابقش یعنی هیتلر و موسولینی وارد جنگ جهانی دوم نمیشه و همین کمکش میکنه که بمونه. اونا زود کارشون تمام میشه ولی رژیم فرانکو تا دهه‌ها میمونه و برای باسکی‌ها معنیش اینه که تا دهه‌ها زبان باسکی ممنوعه، کتاب و روزنامه‌ها جمع میشن، پرچم‌ها و نمادهای ملیشون جمع میشن، اسم باسکی حتی اجازه ندارن رو بچه‌ها بذارن. اینا ممکنه چیز عجیبی بر ما نباشه. چیزی که عجیبه اینه که ما عادت داریم وقتی این چیزا رو میشنویم، سرکوب اجتماعی و سیاسی یک اقلیتی رو میبینیم توسط حکومت مرکزی، کنارش اینم ببینیم که خب اینا محروم نگه داشته شدن، امکان توسعه هم پیدا نمیکنه، صنعت هم اونجا نیست، بیکاری هم اونجا زیاده. ولی تو باسک اینطوری نیست. در همون زمان که میگم سرکوب سیاسی اجتماعی فرهنگیه، قلب اقتصاد اسپانیا همچنان در باسک، در بیلبائو، همچنان منطقه پر از کارخونه و معدن و همزمان با موج توسعه دهه 50 و 60 باسک موتور صنعتی، یکی از موتورهای صنعتی اسپانیای فرانکوه. بیلبائو مرکز فولاد و کشتی سازی و بانکداری، سرمایه خارجی میاد، سطح زندگی مردم میره بالا، ولی یه تضادی هست. رفاه اقتصادی دارن، از اون طرف از نظر فرهنگی تحقیر، حالی حس تحقیر دارن. کارخونه ها کار میکنن، پول بیشتر وارد زندگی میشه ولی هویت و فرهنگشون تحت فشاره و این رفاه در سایه سرکوب هنوز در خاطره جمعی مردم باسک هست، توی ادبیاتشون، توی هنرشون هم هست و البته مقاومتشون هم ادامه داره. تو همین دوره ملیگراهای باسک البته زیرزمینی میشن، از دلشون گروهایی در میان که اول روی زبان و هویت باسک تمرکز دارن، کم کم مثلا میرن تو فاز مبارزه مسلحانه و خشونت و ترور نخست وزیر و این دو طرفه هم هست. اینا رادیکال تر، برخورد شدیدتر، اینها رادیکال تر و مبارزه در اون دهه ها ادامه داره. پرده پنجم ببینیم به پایان فرانکو. پایان فرانکو تقریبا 3-4 سال قبل از انقلاب ایران، انقلاب 57. اوضاع اقتصاد افت کرده، شوک‌های نفتی جهانی و رکود صنایع سنگین اینا باعث شده که اسکله‌ها کم کم تعطیل شدن، کارخونه‌ها از کار افتادن، بیکاری زیاد شده، نرخ بیکاری در بیلبائو رفته بالا، تولید فولاد کم شده، سرمایه‌گذاری خارجی کم شده، بانک‌ها تحت فشارن، بدهی رو بدهیه. ولی اسپانیا داره ریز ریز دموکراتیک‌تر میشه بعد از فرانکو که خیلی نمونه عجیبی هم هست. یه بار باید درباره این گذار اسپانیا از فرانکو صحبت کنیم، خیلی پدیده خاصیه. ولی همون موقع کم کم آخرین زندانیای باسک هم آزاد میشن، پرچمشون هم رسمیت پیدا میکنه. بعدم قانون اساسی جدید اسپانیا درست میشه که به اینها حق خودمختاری هم میده و این میشه پایه تشکیل حکومت خودمختار باسک. رهبر جدیدی و که اتفاقا رهبرشون هم میاد زیر همون درخت بلوطی سوگند میخوره که گفتم از سده‌های میانه نماد خودمختاری اینها بود. البته بعضی از باسکی‌ها به این راضی نیستن، میخوان کاملا جدا بشن، بعضیا همچنان مبارزه مسلحانه میخوان، واقعا هم تا سالها مبارزه ادامه داره، بعضیا با راه‌های مسلحانه، بعضیا غیر مسلحانه. ولی اینطوری نیست که بگم مبارزه تمام شد. مبارزه تمام شد، تا امروزش هم تمام نشده. تا امروز هم روحیه مبارزه هست، بعضی از مبارزینشون هنوز در زندان هستن، تنش هست. منتها تنشی نیست که بگم که
همه مثلا باسکی ها پشت این حرکت هستن. نه، بعضیا رفتن دنبال پروژه های واقعا فرهنگی و اینکه مثلا احیای زبان، مدرسه به زبان باسک را بندازن، رسانه و نشریات باسک داشته باشن، رادیو و تلویزیون و موسیقی و هنر و این کارا رو بکنن. بعضیا هم نه، همون راه مسیر مسلحانه رو ادامه دادن. یکی از پروژه های فرهنگی خیلی جسورانه و معروفی هم که اونجا پیاده کردن، ساخت موزه گوگنهایم بود. خیلی موزه جالبیه، موزه بزرگیه، موزه مهمیه و خیلی بیشتر از یک موزه هم هست. اصلا از همون اولش که درست کردن اهداف خیلی استراتژیک و اقتصادی پشتش داشتن. پروژه تاریخی هم شد برای بیلبائو، نیاز هم داشت. بیلبائو واقعا صنایع سنگین تعطیل شده بود، شهر نیاز داشت بازسازی بشه، اسکله هاش داشت کم کم متروکه میشد، کارگرا کارخونه دست داده بودن و اینا. میخواستن که بیلبائو رو بتونن دوباره بیارن رو نقشه دنیا و یه کاری کنن که دیده بشه و سرمایه جذب بشه. طراحی پروژه رو دادن به یک معمار معروفی و ایشون هم آمد در سبک دیکانستراکتیویستی میگن یه چیزی ساخت. انگار مثلا یه جوریه که یه چیزی رو ساخته باشی بعد خرابش کنی، در هم ریخته باشه، شکسته شده باشه و اینا، محصول نهاییش اینطوری به نظر میرسه. طرحش البته قبلا انگار داده بود واسه وین، داده بود واسه توکیو، داده بود مسکو، داده بود، رد شده بود. اینجا ولی ریسکاشو پذیرفتن، هم ریسکای مالیشو پذیرفتن، هم پیچیدگی‌های اجراییش رو، و این موزه گوگنهایم رو ساختن که واقعا نگاه دنیا رو جلب کرد به خودش. با این موزه، از جمله با این موزه، بیلبائو شد یک مقصد جذاب گردشگری و فرهنگی و واقعا وجهه بین‌المللی شهر رو و کل باسک رو تقویت کرد. الان بعضی وقتا بخوام بگن یک سرمایه گذاری در فرهنگ و هنر میتونه یک شهری رو احیا کنه، اینو مثال میزنن، میگن گوگنهایم افکت، به این اشاره میکنن. و این یک نمونه از کار اوناییه که مثلا این شکل از مبارزه یا تلاش برای هدفش رو انتخاب کردن به جای مبارزه سیاسی یا مبارزه مسلحانه و اینا. و خب میشه قضاوت کرد که چقدر به هدف رسیدن چقدر نرسیدن. با این پروژه واقعا بیلبائو یک شخصیت خیلی جذابی پیدا کرد. باسک البته یه شهر معروف دیگه هم تو اسپانیا داره که اونم مقصد گردشگری مهمیه، به نام سن سباستیان یا دونوستیا به زبان باسکی، که مثلا بیلبائو اگه قلب صنعتی و اقتصادی باسک باشه، سن سباستیان چهره لوکس و گردشگریشه. از رستوران‌های مثلا که میشلن استار مثلا معروف و اینا هستن تا جشنواره فیلم و ساحلاشو. من به فارسی سرچ کردم ببینم به چی معروفه، دیدم چیزی که خیلی بهش معروفه یه چیز کیک، یعنی چیزی که انگار کنجکاوی زیادی براش وجود داره، چیز کیک سن سباستیانه. ولی واقعیتش اینه که ماجراش خیلی فراتر از واقعا مثلا یک شیرینی و ایناست. کلا باسک، چه بیلبائو چه سن سباستیان، برای گردشگری که دنبال رستوران و خوردنی و نوشیدنی با کیفیت بالا هست، خیلی مقصد جالب و جذابیه. یعنی چه بیلبائو چه همین سن سباستیان کوچیک، تعداد رستورانایی که میشلن استار دارن و هر سال مثلا تمدید میشه یا میگیرن یا بالا میره، اینا توشون زیاده. چند تا از بهترین رستورانای دنیا توی شهر کوچیکن که مثلا هم رستوران حالا خیلی شیکانی و اینا با منوی طولانی و پیچیده و سرآشپزیایی که خودشون برند جهانی شدن و اینا داره، هم فرهنگ غذاخوری پینچو مثل تاپاس اسپانیایی داره، مثلا لقمه‌های کوچیک کوچیک و غذای دریایی و اینجور چیزا داره. خیلی فرهنگ غذایی خیلی جالبی داره. یه جاییه که فکر کن شما هم مثلا غذای دریایی رو واقعا در بالاترین سطح درست میکنن، خیلی خوب، خیلی با کیفیت، خیلی معروف، و هم از این طرف استیک چولتو دارن از گاو پیره. معمولا مثلا آدم دنبال گوشت نرم گوساله مثلا جوون و اینا میرن، اینا نه ترجیح میدن که برن انگار گوشت سنگین یه گاوی رو که سن و سالی ازش گذشته بذارن رو آتیش و یه طعم قوی از اون میگیرن و اون چیز خوشمزه‌ایه. کلن کیفیت غذا بالاست، خلاقیت هم در غذا بالاست، هم در غذا هم در نوشیدنی، در کل اون منطقه باسک بالاست. یه بخش خوبی از توریستایی که دارن، توریستی که برای
این میره اونجا، برای غذای با کیفیت میره اونجا. البته سن سباستین شهر گرونیه. سن سباستین فکر کنم گرونترین شهر اسپانیاست. زمین برای ساخت و ساز کم داره چون جغرافیاش یه طوریه که بین کوه و دریا گیر کرده، ولی جذابیت داره به خاطر غذا، به خاطر جشنواره فیلم، به خاطر ساحلاش که برای موج سواری خیلی ایدئالن. توریست پولدار زیاد داره. الان که خب از شهرهای نامزد شده برای میزبانی جام جهانی هم هست، اینم باز دوباره قیمت‌ها رو یه خورده توش قیمت ملک و مخصوصا بالاتر میبره. البته کلا سن سباستین مقصد لوکسی بود. از قرن 19 هم ملکه اسپانیا میومد اینجا آب درمانی کنه واسه مشکلات پوستی. کلا درباریا پاشون باز شده بود، پایتخت تابستانی دربار بود، جای گرون و لوکسی حساب میشد، مرکز تفریحی مثلا اشراف و اینا بود و همچنان هم یه خورده این فاز رو داره. شهر فوق العاده زیبایی هم هست. ولی خود وضع اقتصاد چطوریه؟ وضع اقتصاد و وضع سیاست امروزش چطوریه؟ اینم به نظرم تو پرده ششم ببینیم خوبه. باسک امروز با اینکه یکی از ثروتمندترین مناطق اسپانیاست، با اینکه نیروی کار از بقیه اسپانیا میاد اینجا، ولی بی مشکل نیست. هنوز عده‌ای هستن که استقلال کامل میخوان، هنوز گروهی هستن که دنبال مبارزه مسلحانه هستن و دولت اسپانیا هم در این چند دهه با سیاست‌های مختلف با اینا برخورد کرده. میشه گفت با یه ترکیبی از سیاست‌های امنیتی در کنار فشار اجتماعی، یه طوری که مثلا کل جامعه ببینه که اون میانه روها دستاورد دارن و قبول کنه که خب یه بخش بزرگی از خواسته ها رو با اون میانه روی میتونی بهش برسین بدون اینکه مثلا هفتیر بکشین و مبارزه مسلحانه بشه و اینا. ولی اینو همه نپذیرفتن. ETA اون گروه مبارزه مسلحانه زیرزمینی شدهشون سال 2011 آتش بس اعلام کرد و اصلا 2018 منحل شد رسما و اینا. ولی خب منازعه تمام نشده. بیش از 300 تا پرونده قتل هست که حل نشده. حرف هنوز هست دربارش. هنوز مراسم تجلیل از زندانیان برگزار میشه. هنوز حافظه جمعی 2 تا روایت رو داره، هم روایت قربانیان خشونت رو داره، هم روایت قربانیان سرکوب رو داره. این وسط اصلا یه حافظه مشترکی پیدا کردن شاید چالش بزرگتر این ملت باسک باشه همچنان. و ما البته اینو میدونیم که تو اسپانیا کاتالونیا هم هست که اونا هم یک مشکلاتی شبیه باسکی ها دارن، تفاوتایی دارن. هر دو زیر فشار فرانکو بودن ولی تفاوتایی دارن در تاریخشون، در روشی که بعد از فرانکو در پیش گرفتن و در نتیجه‌ای که از این روش گرفتن. باسک اسپانیا هم داستانش با کاتالونیا فرق داره، هم داستانش با باسک فرانسه فرق داره. باسکی‌های فرانسه خیلی بیشتر جذب سیستم جمهوری فرانسه شدن. رشدی هم اون منطقه اگر کرد به خاطر حمایت اشراف و تفریحات لوکس و اینا بود، نه برنامه ریزی کلان مثلا مثل بیلبائو. کلا تجربه باسک‌ها تجربه خیلی خاصیه. در اسپانیا خاصه که چی در اروپای امروز هم تجربه خاصیه. بهش میگن الان بزرگترین ملت بی کشور اروپا. با زبانشون، با فرهنگشون یه هویت مستقلی ساختن که نه امپراتوری روم از پسش بر اومد، نه فرانکو تونست از بینش ببره و امروز یکی از پیشرفته ترین اقتصادهای اسپانیا رو دارن با نهادهای محلی نسبتاً قدرتمند. راهشون در سیاست با کاتالونیا فرق کرده، تاریخشون هم البته و امکاناتشون هم متفاوت بوده. مسئله استقلالشون مسئله کاملا حل شده این نیست، ولی عموماً بحثا توی چارچوب قانون و صندوق رأی و اینا داره پیش میره. یعنی درسته که ملتی هستن که کشوری ندارن، ولی اینطوری نیست که بگیم یک چالش دائمی سیاسی پرتنش سنگینی همشون اونجا در جریانه. ملتی هستن در دل تاریخ امکاناتی داشتن، فرصت‌هایی داشتن، ریسک‌هایی داشتن و از پس این تاریخ طولانی وضعیت امروزشون هم این چیزیه که اینجا تعریف کردیم. نتیجه گیری نمی کنم به خاطر اینکه در نتیجه گیری فتنه ها خوابیده. همین مرور تاریخ به نظرم کافی باشه.